Cabin crew, take your seats for next training. سلام، من ساسان هستم و این 11مین سری از آموزش‌های خلبانی بوئینگ 737 هستش. در این برنامه قصد دارم تا به شما توضیح بدم که اگر در حین پرواز هر دو تا موتورهای شما از کار افتاد چه کار باید بکنید. خب این میتونه دلیل متعددی داشته باشه. یکی از دلایلی که ممکنه که پیش بیاد این هستش که ممکنه شما با یک دسته پرنده برخورد کنید و رفتن این پرنده ها داخل موتور شما ممکنه که هر دو تا موتور شما رو از کار بندازه. خب من از قبل تنظیم کردم FMC خودم رو، آماده تیک آف میشم، اجازه تیک آف میگیرم، چراغ تاکسی خودم رو روشن میکنم، فلپ های من رو 5 درجه هستند، دور موتور رو روی 40% تنظیم میکنم. وقتی که دور موتور من به هول و هوش 40% رسید دکمه تیک آف رو میزنم. مشکلی توی موتور من پیش اومد، میبینید که EGT من به سرعت داره کم میشه. پس موتور خودم روی FLT قرار میدم هر دوتا رو و کات آف میکنم. هواپیما رو به صورت دستی کنترلش رو به دست میگیرم، سعی میکنم سریع جمع کنم و بچرخم روی روت دوم که از قبل تنظیم کرده بودم برای فرود، همون توی فرودگاه هیتروی لندن روی باند 9R اکتیویت میکنم. خب سمت راست من برقش رفته، پس APU خودم رو حالت استارت نگه میدارم برای چند لحظه تا عقربه بالا EGT شروع به حرکت بکنه. سعی میکنم تو مسیر قرار بگیرم. خب API من فعال شده، API چپ و راستم روشن کردم. الان مانیتورهای سمت راست من هم روشن خواهند شد و خب باند 9R 109.50 هست. میبینید که هر دو طرف 109.50 تنظیم شده ILS. خب چیزی که مهمه بدونید که اوتو بریک های ما وقتی که برقمون از بین رفته و موتورهامون کار نمیکنن کار نخواهد کرد، همینطور اسپید بریک ما. پس ما مجبور خواهیم بود که با
پدال ها ترمز بکنیم و اسپید بریک رو در لحظه لندینگ به صورت دستی بکشیم. خب من چون سرعتم کمه هنوز فلپ هامو باز نمی کنم. البته میتونم روی 2 درجه قرار بدم فلپ هامو، چون اگر زیاد باز کنم جلوی سرعت من رو خواهد گرفت. از همون لحظه اول که موتورهامون رو از دست دادیم درخواست میدی میکنیم و اجازه فرود میگیریم از برج کنترل. فلپ های من 2 درجه بازن. کمی و به چپ بیام تا در مسیر باند قرار بگیرم. 2500 متر با زمین فاصله دارم. خب اینجا سعی بکنید که چراغ‌های پپی خودتون رو همیشه سفید نگه دارید، یعنی همیشه بالاتر از جایی باشید که باید باشید، چون شما الان با باز کردن فلپ یا اسپید بریک ها ترمز میتونید بکنید ولی گاز نمیتونید بدید، سرعت نمیتونید بگیرید. پس با کم کردن ارتفاع میتونیم سرعت بگیریم. پس سعی میکنیم که بالاتر از جایی که باید باشیم قرار بگیریم. به 1000 پایی رسیدیم. الان تو ارتفاع مناسبی هستم. فلپ های خودم رو 1 درجه دیگه باز میکنم. روی 10 درجه قرار میدم فلپ هامو. چرخ های خودم رو باز میکنم. فلپ هامو روی 15 درجه قرار میدم و 20 درجه. $25 درجه قرار میدم فلپ های خودم رو. کمی سرعتم کمتر از چیزیه که در حالت نرمال باید فرود بیام.
دست خودم رو آماده به سمت اسپید بریک های خودم میذارم. فلر میکنم و اسپید بریک ها رو میکشم و با ترمزهای پدال های خودم سعی میکنم هواپیما رو متوقف کنم. خب امیدوارم که این برنامه هم براتون مفید بوده باشه. تا برنامه آینده، خداحافظ. خب لحظه لندینگ رو نشون میدم با موتورهای کاملا خاموش. چراغ‌های لندینگ من روشنه. در حال ارتفاع کم کردن هستم، ولی میبینید که چراغ‌های پپی الان یکیش قرمز شده، یعنی هنوز ارتفاعم بالاست نسبت به جایی که باید باشم، که من گفتم این کار رو عمدن انجام میدم، چون من با باز کردن فلپ ها و اسپید بریک های خودم میتونم سرعتم رو کم بکنم، ولی نمیتونم سرعتم رو زیاد بکنم. پس از اون جایی که باید مقداری همیشه ارتفاع خودم رو بالاتر نگه میدارم وقتی موتور ندارم، که بتونم سرعت بگیرم با کم کردن ارتفاع. به دور تند میزنم. خب لحظه آخر تقریبا چرخه خودم رو باز کردم، چون جلوی سرعت من رو نگیره. که کمی باد از سمت راست من به سمت چپ من هست، پس مجبورم که به قول معروف کرپ لندینگ کمی انجام بدم. خب از بغل هواپیما میگیرم تصویر رو که ببینیم چقدر نرم نشستیم. فلپ های من روی 25 درجه هستن. لحظه آخر روی 30 درجه گذاشتم. دید که وقتی به باند نزدیک شدم کمی اینو که دماغه رو بالا دادم و به اصطلاح فلر کردم. خب برای یک لندینگ بدون موتور بد نبود. اینجا اسپید بریک ها رو به صورت دستی باز کردم، اتوماتیک باز نمیشه، و ترمز رو هم به صورت با پدال گرفتم تا بتونم هواپیما رو متوقف کنم.